این هارت و پورتایی هم که کردی باید مرد و مردونه ثابت کنی. این هر چیزی که گذشته فراموش کن. اقراری هم که عقلم دختری از نگران نباش. وقتی تو اقراق نمیشه من نامرد نیستم، اما اگه نامردی ببینم کاری از دستم برمیاد. مردونگی نیست و دست بسته و تیزی غم زیر بگذری از دختر هر دوی ما بدیم چشم باز و دست و دل آزاد. چهتانی ماما نکن. وای وای وای. نترس. هر افسانه‌ای که نقل قهوه قجری شنیدی فراموش کن. بست من اگه کشتن تو بود همون پای تیرک خلاصت میکردم. درسته؟ درسته. پس نیت من کشتن تو نیست. نیتم ترسوندن و اسب اون دختر با نامردی هم نیست. شنیدم تنبلات فرنگ کسی هست که وقتی دو مرد همزمان دل در گروه مهره زن میدادن مرد و مردونه قرار شد به تفنگ میزدن تا یکی اون یکی رو بکشن. وای. از من امتحان تازه رو دوست یه نیاز به هیچ مهارتی نداره. اما مرد قلیل با کمی دل و جرأت و یکم